بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث ایمانی با موضوعات مختلفی از جمله معجزاتی که برای سرور بشریت علیه السلام در مدت 23 سال نبوت مبارکش اتفاق افتاده در خدمتتان می باشم. بحثمان در مورد هجرت رسول الله علیه السلام به اتفاق یکدیگر ادامه می دهیم. موضوع بحثمان روایتی بود که در اون بعد از اینکه رسول الله علیه السلام به مدینه تشریف بردند، در اونجا خطابی داشتند با توجه به استقبال اهالی مدینه، استقبال انصار رضی الله عنهم از رسول الله علیه السلام، و هر کدام از اینها در واقع تمایل داشتند و افتخار این داشتند که سرور بشریت صلی الله علیه و آله و سلم مهمان اونها باشد. از این بابت پیامبر علیه السلام خطابی به اونها داشتند که دعوها فانها مأموره یا خلوا سبیلها فانها مأموره، یعنی این که در واقع شتر خودم را یا همون وسیله‌ای که رسول الله علیه السلام اون را به عنوان وسیله نقلیه استفاده می‌کردند فرمایش دادند که اون را ترک و رها کنید، بنا به اختیار خودش نیست، مأموریتی دارد از جانب پروردگار عالم و هر جا که مأموریت اون تمام شود به همان جا و مکانی که مکلف شده همانجا سکنا می‌گزیند و اقامت انتخاب و اختیار می‌کند. از این بابت عرض شد در نشست‌های گذشته این یکی از دلایل نبوت پیامبر علیه السلام و همانطوری که سفر هجرت اگر خوب دقت کنیم به طور عموم از اول سفر هجرت تا انتهای این سفر و رسیدن رسول الله علیه السلام و تشریف فرماییش به مدینه منوره، سراسر این سفر چند روزه، این سفر پر از مشقت، این سفر پر از سختی ها، سراسر اعجاز نبوت در اون مشاهده می شود. اگر خوب دقت کنیم از همان لحظه خارج شدن پیامبر علیه السلام از بستر خوابش، با توجه به اینکه مشرکین قریش اون را پاسبانی می‌کردند و منزل پیامبر علیه السلام احاطه کرده بودند که او را دستگیر کنند، پس خروج پیامبر علیه السلام از وسط اونها و تلاوت آیاتی کریمه این خود در حد خودش معجزه‌ای بود. بعد هم این سفر، نقطه آغازین این سفر از منزل ابوبکر صدیق رضی الله عنه و همچنین طی کردن این مسافت و رسیدن به غار، این هم در اینجا یک اعجاز بزرگی اتفاق می‌افتد، بر اینکه شخصی به نام سراقه ابن مالک تا دهنه غار میرسد و یا دیگر مشرکین قریش تا دهانه غار میرسند، اما وجود پیامبر علیه السلام و یار غارش مشاهده نمی‌کنند و این در حد خود باز هم اعجاز بزرگی بود. قبل از رسیدن به غار، اون داستان و ماجرایی که بین سراق ابن مالک رضی الله عنه و پیامبر علیه السلام و ابوبکر اتفاق افتاد در نشست گذشته به طور مفصل ایراد شد، بر اینکه سراق ابن مالک در واقع با توجه به قرار دادن جایزه 100 شتری از طرف مشرکین قریش تمایل داشت صاحب این جایزه 100 شتری را تصاحب کند و اون زمان سراق ابن مالک مشرک بود و
پشت سر پیامبر علیه السلام و یار غارش در واقع راه افتاد تا اینکه اونها را دستگیر کند. اما چه اتفاق و ماجرای بزرگی پیش آمد، در حد خود باز هم اعجازی بود. پس از گذراندن چند ساعتی در غار اونجاست که پیامبر صلی الله علیه و سلم باز هم مسیر خود کامل می‌فرمایند و قبل از رسیدن به مدینه به یک چادری، به یک خیمه‌ای، در واقع به یک میشه گفت کپرمانندی در اونجا به اونجا میرسد، تا اینکه در اونجا یک بانوی مسنی زندگی میکند. بنا به شرایط زمانی اون زمان و با توجه به اینکه شوهر این بانوی بزرگوار دامدار می باشد، یک جایی اتخاذ کرده بودن برای خودشان دور از شهر و دور از مدینه، تا اینکه در واقع به عنوان تهیه کردن چراگاهی برای دامداران خودشان. پیامبر علیه السلام به این چادر رسیدند و با این بانوی بزرگواری به نام معبد ملاقات نمود و پیامبر علیه السلام در اینجا در واقع درخواست آذوقه‌ای کرد، درخواست کردند که آبی، شیری تمایل کنند و شروع کردند صلی الله علیه وسلم به بحث و گفتگو با این بانوی بزرگوار به نام معبد. حال پیامبر علیه السلام به اتفاق یار غارش ابوبکر صدیق رضی الله عنه و به اتفاق عامر ابن فهیره که چوپان ابوبکر صدیق رضی الله عنه باشند و شخص دیگری به نام عبدالله ابن اریقط، این یعنی به عنوان راهنما بوده، چرا که اون مسیر و راههای بین مکه و مدینه با راههای بین مکه و مدینه آشنایی داشتند. این 4 نفر الان به خیمه معبد وارد شدند و اینجاست که معبد در گفتگویش، در پاسخش به پیامبر علیه السلام چنین میگوید که همونطوری که مشاهده میکنید چیز خاصی نیست که لایق شما باشد و در اختیار شما بدهم. این مجموعه از حیواناتی و گوسفندانی که داریم اون را معبد که شوهرش باشد اون را به چراگاه برده است و اینجا یک گوسفندی لاغر و بیمار و در واقع گوسفندی که شیرده هم نیست با توجه به عجز بودنش در اینجا مانده است و همونطوری که مشاهده میکنید امسال سال قحطی است. در اینجا پیامبر علیه السلام اشاره میکند که همون گوسفندی که در مورد اون سخن میگویید و گوسفندی که ناتوان است و عاجز است اون را کجاست؟ بیار. اما معبد میگوید اون که عاجز است، برای چندمین بار تکرار میکند که این گوسفند شیرده نمی باشد، بیمار است و الی آخره. حال پیامبر علیه السلام با لبخند به او اشاره میکنند که اون گوسفند کجاست. در نهایت پیامبر علیه السلام اشاره میکند به اون گوسفند و اون گوسفند به طرف پیامبر علیه السلام میآید و اینجاست که سرور بشریت علیه السلام دست مبارکش را روی در واقع پستان این گوسفند میکشد و مملو از شیر میشود و اینجاست که پیامبر علیه السلام به معبد چنین میفرمایند که اون را بدوشد. حال توجه بفرمایید، این در حد خود یک اعجاز بزرگی است، یک اعجاز نبوی بود، یک معجزه اتفاق می افتد. معبد برای اولین بار پیامبر علیه السلام مشاهده می کند و او را نمی شناسد و هیچ گونه آشنایی با او و همراهانش ندارد. به هر حال این معجزه اتفاق می افتد و پیامبر و همراهانش و معبد از خوردن شیر سیراب می شود و اینجاست که پس از اون پیامبر علیه السلام
باز هم مسیر خودشان را به سمت سوی مدینه کامل میکنند. اینجاست که شبانگاه ابو معبد به اقامتگاه خودش باز میگردد، برمیگردد و در اونجا ام معبد شروع میکند به اون ماجرایی که اتفاق افتاده، شروع میکند به گفتن همون داستانی که بین خودش و بین این افراد اتفاق افتاده است و میگوید که امروز شخص مبارکی به خیمه ما سری زدند و شروع میکند به اینکه چه اتفاقی افتاد و اینکه این شخص این گوسفند را فرا خواند و در نهایت همین گوسفندی که از دیدگاه ما عاجز بوده، بیمار بوده و بالاخره به یک گوسفند چاق و چله‌ای مبدل می شود، به یک گوسفند فربه و زرنگی تبدیل می شود و از جمله گوسفندان شیرده. در اینجا ابو معبد شنیده بود وجود شخصی به نام محمد، شنیده بود که بله پیامبری علیه السلام مبعوث شده است در مکه. اینجاست که ابو معبد با توجه به اون وصفی که ابو معبد پیامبر علیه السلام که او را نمیشناخت در حقیقت توصیف میکند، ابو معبد میگوید این بیشک محمد میباشد. و جالب اینجاست که در واقع اگر خوب دقت کنیم ام معبد این بانوی بزرگوار، این زن بدوی بادیه نشین، پیامبر علیه السلام آنچنان وصف می نماید که در تاریخ بی‌نظیر می باشد. هیچ احدی بعد از قرآن کریم همانند ام معبد پیامبر علیه السلام وصف ننموده است. شروع می کند به وصف کردنش و معرفی کردنش برای شوهر خودش که بله این شخص با این اوصاف زیادی و این اوصاف در یکی از روایت‌های صحیح ذکر شده است. اینجاست که ام معبد پس از این که شروع میکند به وصف کردن جسم مبارک پیامبر، هیکل پیامبر علیه السلام و شکل و شمایل پیامبر علیه السلام و وصف میکند که چگونه این همراهانش نسبت به او احترام قائلند و الی آخره، اینجاست که ابو معبد به یقین میرسد که بله این بیشک پیامبر است. در واقع این در حد خودش این ماجرا و این داستان باز هم یک اعجازی بود، برای اینکه پیامبر علیه السلام پس از اینکه دعایی میکند و دست مبارکش روی همان گوسفند میکشد، اون گوسفند به یک گوسفند شیردهی مبدل میشود و شروع میکند پس از اون همونطوری که عرض شد به وصف کردن پیامبر علیه السلام و عرض شد هیچ احدی همانند ام معبد پیامبر علیه السلام با این اوصاف دقیق وصف ننموده است. اما وصف اون در قرآن کریم الله واحد عز و جل در این آیه کوتاه در مورد سرور بشریت، در مورد بنده خودش چنین می‌فرمایند که و انک لعلی خلق عظیم. اینجاست که الله واحد عز و جل با این بلاغت و با این تعبیر زیبا و شیوا پیامبرش را بر اخلاق عالیه و آراسته مدح و ستایش می کند. و انک لعلی خلق عظیم، بیشک که تو ای پیامبر من، ای بنده من، ای عبد من بر یک اخلاق عالی و آراسته ای می باشی، بر یک اخلاق بی نظیر و بی مانندی می باشید. توجه فرمایید که الله واحد عز و جل
اخلاق پیامبر علیه السلام بی‌نظیر توصیف می‌فرمایند و همانطوری که عرض شد ام معبد پیامبر علیه السلام به طور کامل در مورد تمام شکل و شمایلش به طور دقیق اون را علیه السلام وصف می‌کند. و جالب اینجاست که پس از اینکه این معجزه اتفاق می‌افتد و رسول الله علیه السلام خیمه ام معبد به اتفاق یار غارش و ابن فهیره و ابن اریقط رضی الله عنهم جمیعا به سمت سوی مدینه حرکت میکنند. اگر خوب دقت کنیم در این سفر چه کسی همراه پیامبر علیه السلام بودند؟ یار غارش ابوبکر صدیق و عرض شد همراه اونا شخصی به نام عامر ابن فهیره. این عامر ابن فهیره چوپان ابوبکر صدیق رضی الله عنه بود و خدمتگزار ابوبکر صدیق رضی الله عنه بودند. در سفر هجرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه ضمن اینکه خودش بیمه کرده بود و در اون شرایط سخت پیامبر را تنها نگذاشتند، در اون شرایط سخت پیامبر علیه السلام در این سفر پرمشقت و پرسختی چند روزه همراهی کردند. و اینجاست که همین ابوبکر صدیق رضی الله عنه نه تنها خودش بیمه کرده بود و همراه پیامبر علیه السلام این سفر پرمخاطره را انتخاب کرده بودند، بلکه تمام خانواده ابوبکر صدیق رضی الله عنه در خدمت سفر هجرت رسول الله علیه السلام بودند. کل خانواده ابوبکر مهیا بودند، از همسرش، از دخترش، از چوپانش و از فرزندانش، کلا در خدمت سفر هجرت پیامبر علیه السلام بودند. و عامر بن فهیره که چوپان ابوبکر صدیق بودند، ابوبکر صدیق رضی الله عنه را مکلف میکند که در واقع با همان چوپان خودش و گله خودش پشت مسیر پیامبر علیه السلام ابوبکر صدیق این چوپانش را رد کند تا اینکه رد پای اونها محو کند، مسح کند، پاک کند و اثری از اونها نماند. و در نهایت عامر بن فهیره به اونها ملحق می شود رضی الله عنهم جمیعا. این داستان و ماجرای هجرت پیامبر علیه السلام هنوز ادامه دارد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.